این شخص متفکری که به ما کمک کرد که بفهمیم چرا زندگی و روابطمون پر از سردرگمی و درده. اون توضیح میده که چرا انقدر زندگی سخته و خودش هم تو زندگیش دچار اختلالاتی بود. زیگموند اشلوم و فروید توی خانواده متوسط یهودی توی سال 1856 به دنیا اومد. در زندگی حرفه‌ای و کاریش از همون اول موفق نبود. به عنوان دانشجوی پزشکی در تلاش ناموفق صدها مارماهی رو برای پیدا کردن دستگاه تناسلیشون تشریح کرد. فروید کوکائین رو به عنوان داروی پزشکی تبلیغ کرد، اما بعدا معلوم شدش که ایده خطرناکی و اعتیادآوره. سالا بعدم روشی رو پایه‌گذاری کرد که در نهایت به عنوان یک داروی روانشناختی جدید شناخته شد که بهش میگفتن روانکاوی. میونه که الان بگم که اگر از این ویدیو خوشتون اومد حتما لایک کنید و سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. اون تونست کتابا رو و مباحث زیادی رو معرفی کنه، مثل تعبیر رویا و بقیه دیدگاهی که پشت سرشونه. اما خب با وجود همه این موفقیت‌ها فروید هیچ وقت خوشحال نبود. بعداً هم توی تحقیقات خودش نوشت که بیمار اصلیش خودش بوده و بیشتر درگیر درمان خودش بوده. تقریباً فروید متقاعد شده بودش که توی سن 61 یا 62 سالگی میمیره و بابتش فوبیای بزرگی رو داشت. این اعداد براش ترسناکترین بودن، ولی خب باید به اینم بگیم که فروید توی 83 سالگی مرد و اون فوبیاش بی‌دلیل بود. ناراحتی انسانیش پیشنهاد کرد که همه ما توسط اصل لذت هدایت میشیم و ما رو به سمت پاداش‌های جسمی و عاطفی آسونی سوق میده و به دور از چیزایی مثل مشقت و انضباط. تو دوران نوزادی کم و بیش فقط بر اساس اصل لذتی که فروید استدلال میکرد در اصل داره میگه که هدایت میشیم. اما خب اگه اینطوری در نظر بگیریم وضعیتمون به این صورت میشه. قرار نیست کار خاصی انجام بدیم. غذای بیش از حدی قرار بخوریم و از همه مهمتر با اعضای خانواده خودمون رابطه جنسی برقرار کنیم. در اصل باید با اون چیزی که فروید بهش میگفتش اصل واقعیت سازگار بشیم. کسایی که روان رنجورن در نتیجه مذاکرات این اتفاق براشون میفته که به زبان فروید سرکوب اصل لذته، که فروید 3 بخش رو برای ذهن انسان در نظر میگیره. اید که توسط اصل لذت داره میشه، فرامن یا سوپریگو که ناشی از میل پیروی از قوانین و انجام کار درست و مطابق با جامعه است، و ایگو که باید یه جورایی بین این دوتا توازن برقرار بکنه و مراقب باشه که خیلی تاثیرات یکیشون بیشتر نشه. ریشه های عصبی که ما تو دوران کودکی داریم همونطوری هم که بزرگ میشیم از مراحل دهانی عبور میکنه که فروید بهش میگه مرحله دهانی یا اورال فیز، که تمام احساسات مربوط به مکیدن، غذا خوردن و غیره سر و کار داره و اگه والدین مراقب نباشن ممکنه همه انواع روان رنجوری‌ها رو تو اینجا ما ببینیم، مثل لذت امتناع از غذا یا رو آوردن به غذا برای آرام کردن خودمون یا متنفر بودن از اینکه برای غذا به دیگران وابسته باشیم. مرحله مقعدی مرحله بعد از مرحله دهانیه که والدین به ما میگن که کار بکنیم و با محدودیت و قدرت جسمانیمون روبرو بشیم و اگه توی این بره فشار زیادی به کودک بیاد باعث لجبازی کودک توی اون سن و آینده زندگیش میشه و این مرحله هم تا 6 سالگی ادامه پیدا میکنه. مرحله بعدی مرحله فالیکه. توی این مرحله حساب بر اینه که کودکان کوچیک میل جنسی دارن و به سمت والدین خودشون هدایت میشن که از نظر معاصران این موضوع خیلی شوکه کننده بود. البته لازم به ذکره که من اینجا بگم که اصلی که فروید بهش اعتقاد داشت یک انرژی بود به اسم لیبیدو و معنا به اون معنای لذت جنسی و انگیزه جنسی که ما الان متصوریم ازش نبود و در اصل در مورد یک برانگیختگی بدنی و لذت بردنه. کاملا مسئلهش با مقوله جنسی که ما تو ذهنمون داریم متفاوته. خلاصه در دسترس ترین و خوشحال ترین افرادی که اطراف فروید بودن به طور معروف اون چیزی که فروید اسمشو میذاشت عقده اودیپو توصیف کردن که توی اون به طور ناخودآگاهی انسان تمایل داره که عاشق یکی از والدینش باشه و از دیگری هم متنفر باشه و همیشه اون ترس از اینکه فرزند پسر باشیم و پدرمون ما رو اخته کنه چون که رقیب عشقیش ما رو میدونه. برای همین حسادت اتفاق میفته و هم ترس. اما خب به مرور زمان کودک به همانندسازی با پدر میپردازه و از این مرحله هم عبور میکنه. خلاصه یکی از مباحثی که مورد علاقه فروید بود بحث ناهوشیار ذهن، بخشی که ما بهش دسترسی نداریم و تمام سرکوبای ذهنی و امیالهای ما توی اونجا دور از چشم قرار میگیرن و اصولاً
از طریق خواب و رویا نمود پیدا میکنه. و مثالی که در رابطه با ناخودآگاه اتفاق میفته یا همون ناهوشیار اینه که ما یک کوه یخ رو در نظر میگیریم. بخشی که از این کوه یخ بیرون از آب زده نشون دهنده بخش هوشیار مغزه و بخش دیگری که از این کوه میشه قابل مشاهده باشه و میتونیم ببینیمش رو بهش میگفت نیمه هوشیار و اون بخشی که ما نمیتونیم ببینیمش و یک بخش اعظم اون هستش رو بهش میگفت ناهوشیار یا همون ناخودآگاه ما. بهش میگفت ناهوشیار که ما به این ناهوشیار دسترسی نداریم و در اصل سرکوب شده های مغز ما و امیال و لذت های ما در اونجا ذخیره میشه و ما بهشون دسترسی نداریم. من اینکه از طریق هیپنوتیزم توی جلسات درمانی روانکاوی یا از طریق تحلیل رویاها نمود پیدا میکنه. اگر از این اپیزود خوشتون اومد حتما لایک کنید، سابسکرایب کنید و برامون کامنت بذارید. مرسی که هستید. تا دیدار دیگر، بدرود.